خدمت دوستان مطلبی رو تقدیم می‌کنم تحت عنوان من و پروردگار. پیش خدا رفتم و گفتم به او، راز تو با شیخ چه باشد بگو. پیش خدا رفتم و گفتم به او، راز تو با شیخ چه باشد بگو. جان مسیح یک پسرت راست گوی، جان مسیح یک پسرت راست گوی. حرف بزن حیله گر خوب رو، راست بگو ره به کجا میبری. دشمن مردم شده با شیخ رهی میپری. روی بکردم به خداوندگار، داد زدم بر سر پروردگار. روی بکردم به خداوندگار، داد زدم بر سر پروردگار. نام تو یزدان شده دکانشان، کل شیاطین همگی یارشان. ما که ندانیم ز چه این گونه است، کار تو استاد چه وارونه است. ما که ندانیم ز چه این گونه است، کار تو استاد چه وارونه است. خلق به روغن شده اسنانشان، ای که درآید همگی جانشان. خلق به روغن شده اسنانشان، ای که درآید همگی جانشان. شیخ شده مالک و ما رعیتیم، او شده شاهزاده و ما غربتیم. جان نبی گوش به من کن رهیم، هرچه که شیخ خواست نگو میدهیم. گردنشان را نزند هر تبر، میخورد او سهمیه 100 نفر. اول دفتر شده است نامشان، هستی و نیستی همه در کامشان. شیخ فرومایه بی معرفت، هرزه بی خاصیت و بی صفت. راه به در کرده بیوه زنان، دفترشان گردنه رهزنان. بانی خالی شدن سفره ها، صاحب بازارچه و غرفه ها. مایه سردرگمی این و آن، دشمن عقل و خرد هر جوان. کرده به خلق انگل خود را فرو، ظلم و ستم ها که نکرده بگو. ظلم کند وقت خودش بی شمار، حقه زند بر تو خداوندگار. لخت کند پیر و کبیر و صغیر، خواهر زینب شده دستش اسیر. ارشد و اول نفر هستند چو شاه، خانه‌شان در وسط باغ شاه. مال و بسی قدرت و ملک و سپاه، بچه گدایان چه رسیدند به جاه. زشت و کریچاپ چنان نره فیل، جمله سفیرند و وزیر و وکیل. شیخ شده تاجر و سرمایه دار، بشکند این چرخ تو ای روزگار. شیخ شده تاجر و سرمایه دار، بشکند این چرخ تو ای روزگار. جرم و جنایت شده است بی شمار، جمله سران رفته به بالای دار. دست قسم بر من عاشق تو نداری صمد. صمد یکی از نام‌های خداوند هست و یعنی تنها و بی‌نیاز. صمد یعنی تنها و بی‌نیاز، نام خداوند هست. دست قسم بر من عاشق تو نداری صمد، خانه ما هیچ ندارد تو بگو یک نمد. بچه گدایان شدند همچو شاه، داده چنان شیخ جهان را به گاه. روز و شب هستند به فکر فراش، ماده و نر هم که ندارد براش. جرم و جنایت شده است بی شمار،
جمله یلان رفته به بالای دار. با همه مکر و فریب هایشان خالق منان تو شدی یارشان. من که بودم عاشق و دیوانه‌ات آمدم بر در آستانه‌ات. جن و پری خادم دربار توست گردش ایام همه در بست توست. این سخنت خوب شریم یادم است گفته بودی اشرف مخلوق بنی آدم است. بر سر شیخان تو عجب گل زدی بر سر ما هم لجن و شل زدی. راست بگو جمله اینها همه از آن توست کج بنشین راست بگو شیخ به فرمان توست. درد دلم را به تو گفتم خدا بیشه شیر جای خران شد چرا. اینجا خداوند به من جواب میده